سلام دوستان، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. امشب قراره یه داستان هستگی داستان‌های شاه عباسی رو براتون تعریف کنم به نام شب سمور گذشت و لب تنور گذشت. ماجرایی که باعث ساختن کاروانسراهای شاه عباسی شد. امیدوارم که به شنیدن شروع داستان به پایان نرسیده یه خواب راحتی رو تجربه کنیم. پس در بهترین و رهاترین حالت ممکن برای خوابیدن قرار بگیرین و گوش دلتون رو بسپرین به صدای من. میخوام امشب یه داستان آموزنده و قدیمی رو بشنوی و ماجرایی که باعث ساخته شدن کاروانسراهای شاه عباسی شد. شاه عباس گاهی روزا حوصله شکار میکرد. این عمل با تشریفات مفصل و زیادی برگزار میشد و چادرهای مخصوص در جاهایی که مناسب بود برپا می نمودن و همراه شاه عده‌ای به راه می افتادند. عده‌ای که عبارت بودند از میر شکار و رئیس تشریفات شکارگاه یوزبان و سیدار باشی و افراد خاص دیگه. این افراد با عده‌ای از سوارکاران چابک و زرنگ همراه شاه حرکت می نمودن و بعضی از اوقات که باید شکار را زنده دستگیر می نمودن به محض دیدن شکار سوارکاران از 4 طرف به وسیله سگ‌های شکاری اطراف شکار را دایره‌وار محاصره می کردن و کم کم دایره رو تنگ و تنگتر نموده و به وسیله کمند یا تورهای بزرگی که مخصوص شکار به همراه داشتند شکار رو زنده دستگیر می کردند. گاهی اوقات شکار زنده از خط محاصره آنها فرار می کرد و اون وقت رسمشان چنان بود که باید از نزدیک هر یک از سوارکاران که از روی سر آن می پرید باید آن سوارکار انقدر آن شکار را تعقیب کند تا شکار خسته شده و از دویدن بایستد. آنگاه آن سوارکار آن شکار را زنده گرفته و به شکارگاه شاه عباسی بیاورد و چنانچه اگر شکار به نزدیک کوهی می رسید یا به جاهایی که اسب نتواند برود در آن موقع سوارکار حق داشت آن شکار را به وسیله تیر بزند تا شکارشان از دست نرود. در یکی از اون روزها که شاه عباس دستور شکار رفتن را داد، چون به شکارگاه رسیدند پس از استراحت اسب‌هایشان را سوار شده و به محلی که ممکن بود در آنجا شکاری باشد حرکت نمودند. از دور 2 آهوی قشنگ نظر شاه عباس رو به خودشون جلب نمودند. شاه عباس دستور فرمود که باید آن شکارها زنده دستگیر شوند. آنگاه سواران هر یک به طرفی رفته و همان دایره محاصره معروفشان را تشکیل دادن و کم کم دایره رو تنگتر کردند که ناگهان یکی از آهوها از روی سر شاه عباس پرید و به سمت بیابان فرار کرد. شاه به دنبال شکارش اسب راند و بقیه سوارکاران همگی سرگرم گرفتن آن یکی آهو شدند. در آن موقع بود که متوجه نشدند که شاه به کدام طرف رفت تا به دنبالش بروند. شاه عباس با شتاب هرچه تمامتر تعقیب شکار رفت و ابداً متوجه راه نبود و هیچ توجهی هم به تاریک شدن هوا نداشت. شکارم به دره‌ای رسید و در پناه سنگ‌های بزرگ از چشم شاه ناپدید شد. شاه که به هیچ وجه
در خیال از دست دادن شکار دلخواهش نبود، به این طرف و آن طرف اسب میتاخت تا شاید شکار دلخواهش را به دست بیاورد. ناگاه متوجه هوا و کم کم تاریک شدنش شد. تا به خودش آمد متوجه شد که از راهی که آمده چیزی به یاد ندارد و در آن بیابان و در آن تاریکی هوا گم شده و نمیدانست باید به سمت کدام طرف بیابان برود تا به چادرها و همراهانش برسد. از طرفی هوا رو به سردی می رفت و شاه وحشت زده شده بود، چون یکه و تنها در میان کوههای بلند و کوتاه محاصره شده بود و نمیدانست چه باید بکند. اسب را به اختیار خود گذاشت تا اسب به هر طرف که مایل است برود. آن حیوان زبان بستم سر از آن بیابان و در آن تاریکی هوا در نیاورد و راه به جایی نبرد. در این موقع هوا کاملا تاریک شده بود و هیچ آبادی معلوم نمیشد. شاه روی اسب که در حال حرکت بود دهانه اسب را کشید و اسب زبان بسته از حرکت ایستاد. شاه به اطراف نگاهی انداخت و براندازی کرد. همه جا تاریک بود، ولی صدای سگی از همان نزدیکی به گوش می رسید. شاه با خود گفت حتما کسی در آن نزدیکی است، یا شایدم آبادی است که صدای سگ به گوش می رسد. بنابراین دقیق تر دقت نمود تا بفهمد صدا از کدام طرف به گوشش می رسد. سپس امید به خدا کرد و به طرفی که گمان می برد صدا از آن طرف به گوشش می رسد حرکت نمود. مقداری که رفت و از خم کوه گذشت، از دور شعله آتشی به نظرش رسید که در کمره کوه روبرو می سوخت. شاه عباس خوشحال شد و به طرف آن شعله آتش که می سوخت حرکت نمود. کم کم رفت و رفت تا به نزدیکی آن آتش رسید. ناگاه سگی که در آنجا بود و صدایش شاه عباس را به آن طرف کشیده بود جلو آمد و شروع به سر و صدا کرد و به طرف شاه عباس حمله ور شد. ولی چون شاه سوار بر اسبش بود سگ نمی توانست به او آسیبی برساند. اسب با شنیدن صدای سگ شروع به لگد زدن کرد و سگ را به عقب راند. صاحب کلبه که آن آتش را برافروخته بود صدا بلند نمود و گفت های مرد، کیستی؟ مواظب باش سگ تو را نگیرد. شاه جواب داد سوار بر اسب هستم، راه را گم کردم. بیا محبتی بنما و سگت را بگیر تا من بتوانم از اسبم پایین بیایم. صاحب سگ سگش را صدا زد. سگ ساکت شد و به نزد صاحبش رفت. صاحب گردنبند سگ را گرفت. شاه نزدیک رسید و سپس از اسب پایین آمد و به صاحب کلبه که یک پیرزن بود سلام و احوال پرسی نموده و گفت من راه را گم کردم و از راه و از شکارگاهم به دور افتادم. به این علت از دور آتش برافروخته تو را دیدم. خوشحال شده و به طرفت آمدم. شما بایستی یک امشب را محبت کنی و به من جایی بدهی تا صبح شود و آنگاه بتوانم شکارگاه را پیدا نمایم. پیرزن گفت قدم شما روی چشمانم، بفرمایین درون کلبه. اسبتان رو هم لب این آخر ببندید. شاه عباس به سمت آخر رفت. اسبش را بست و به داخل کلبه سیاه و پر از دود پیرزن وارد شد. پیرزن سگ را رها نموده و به سگ فهماند که آن مرد میهمان است.
سگ هم دیگر صدا نکرد و در همان اطراف باز به پاسداری از کلبه و از پیرزن مشغول گشت. شاه رو به پیرزن نموده و به او گفت: ای پیرزن، تو در این بیابان و در این کلبه تنها زندگانی می نمایی؟ پیرزن جواب داد: خیر، تنها نیستم. پسری دارم که روزها هیزم جمع آوری می کند و موقعی که چند روزی روی هم انباشته می شود آنها را به آبادی های اطراف می برد و می فروشد. آنگاه آرد و مایحتاج را گرفته و برایم به کلبه می آورد. امروز هم از صبح علت طلوع رفته و هنوز باز نگشته. منم در کلبه چیزی به جز مقداری شلغم نداشتم. به ناچار همان شلغم ها را پختم که گرسنه نمانم. البته تا چند دقیقه دیگر آماده خوردن می شود. شاه پرسید: آرد یا نان پخته ای نداری؟ پیرزن مکسی کرد و پاسخ داد: نه، ندارم. البته اگر چیزی داشتم وظیفه‌ام بود جهت پذیرایی از میهمان در حضورش بیاورم. شاه گفت: مانعی نیست. آیا در این نزدیکی آبادی هست که بتوانم نانی یا غذایی بخرم؟ پیرزن گفت: بله، آبادی هست، ولی هر کدامشان 4-5 فرسنگ تا این محل فاصله دارد. شاه چاره‌ای جز تحمل آن وضعیت نداشت. کم کم گرسنگی داشت رنجش می‌داد و طاقتش تاق شده بود. آن موقع دیگر شلغم‌ها پخته شده بود. پیرزن رفت و دیگ شلغم را نزد شاه گذاشت. بوی مطبوع شلغم‌ها در آن هوای سرد کوهستانی، آن هم در محلی که هیچ نان و غذایی گیر نمی آمد، خیلی لذت بخش بود. شاه شروع کرد با اشتهای فراوان به خوردن شلغم‌ها و سپس گفت: تا کنون غذایی به این لذت بخشی نخورده بودم. شاه چون خسته و کوفته راه بود به پیرزن گفت: آیا رخت خوابی چیزی داری که به من بدهی تا بخوابم؟ پیرزن گفت: ما مردمانی فقیریم و درآمدی آنچنان نداریم تا بتوانیم رخت خواب تهیه نماییم. اما از شانس خوشت یک چادر شب دارم. شما می توانی با همان چادر شب سر تنور که جای گرمی است بخوابید. البته خدا گواه است که خیلی شرمسارم و خجالتتان را می کشم، ولی می دانید در این محله دوردست چاره‌ای ندارم و چیزی برای بهتر پذیرایی کردن از شما وجود ندارد. شاه گفت: چه میگویی زن؟ اگر همین کلبه تو امشب نبود من از سرما و گرسنگی تلف می شدم. سپس همین کلبه سنگی و چادر شبت از هزاران کاخ و قصر زیبای شهر بهتر به دردم می خورد. خلاصه بعدم آن چادر شب تکه پاره زن را که حسابی بوی دود هیزم میداد را به خود پیچید و رفت در بالای تنور که جای گرمی بود به خواب رفت. چون حسابی خسته راه بود به خواب لذت بخش و عمیقی فرو رفت و تا موقع نماز صبح بیدار نشد. وقتی صبح شد و از خواب بیدار شد، پس از خواندن نماز رو به آسمان کرد و گفت: خدایا، تو را سپاس میگویم که مرا بدین وسیله نجات دادی. سپس این شعر معروف را خواند: شب سمور گذشت و لب تنور گذشت. اتفاقاً در همین احوالات بود که پسر پیرزن که کوله پشتی بزرگی بر پشتش داشت آمد. به میهمان ناخوانده سلام نمود و سپس با کمال سادگی و صبوری رو به شاه عباس کرد و گفت: ای مرد،
لابد چون نان نداشتیم برای شما بسیار سخت گذشت. میهمان گفت: ای جوان، از قدیم گفتند میهمان هر که باشد در خانه هر چه باشد. اگر آرد یا نانی در خانه بود حتما مادرت می آورد. پسر کوله پشتی را بر زمین گذاشت. مادرش جلو آمد و سر کوله پسرک را باز نمود. مقداری آرد را با کمی آب مخلوط کرده و خمیر نموده و نان لواشی پخت و جلوی میهمانش گذاشت. شاه چون زیاد گرسنه مانده بود آن نانها را به شدت با لذت خورد تا توانست خورد تا حسابی سیر شد. رو به پیرزن و پسرش کرد و گفت: هرگز در طول عمرم چنین نان خوشمزه‌ای و با این لذت نخورده بودم. بعد رو به پسر نمود و از پسر پرسید: به این محل چه میگویند؟ پسر اسم آن کوه را برد. شاه عباس اسم کوه را به خاطر سپرد و رو به پسر کرد و گفت: ای جوان، تو می توانی راه را به من نشان دهی و مرا یاری کنی تا شکارگاه برسم؟ پسر گفت: اطاعت می شود. تا هر کجا که شما امر بفرمایید اطاعت خواهم کرد. در میان همین گفتگوها بودند که چند نفر از سوارکاران دربار که از شب گذشته به دنبال شاه هراسان به این طرف و آن طرف می‌گشتند به آن محل رسیده و با دیدن شاه ابراز خوشحالی و شادی نمودند. شاه عباس هم از دیدن سربازانش بسیار خوشنود شد و دستور داد تا به پاس قدردانی از پیرزن و پسرش تمام اسباب و اساسیه پیرزن را جمع‌آوری کرده و همراه خودشان به دربار ببرند. پیرزن که حسابی ترسیده بود رو به شاه عباس کرد و گفت: اگر کوتاهی از ما سر زده و خطایی کرده ایم بزرگواری کرده و ما را ببخشید. شاه رو به پیرزن کرد و گفت: می‌دانید که میهمان ناخوانده و سرزده دیشبتان چه کسی بود؟ پیرزن گفت: نه به والله، نمی‌دانم. هر کاری که کردم فقط به خاطر رضای خدا و به خاطر اینکه بنده ای از بندگان خدا به من پناه آورده کردم. شاه عباس رو به پسرک که همانطور مات و مبهوت به میهمان و سوارانش نگاه میکرد کرد و گفت: میهمان ناخوانده شما شاه عباس است. الان کمترین کاری که از دستم برمی آید آن است که در تلافی خوبی هایتان به شما محبتی کرده باشم. پیرزن که تازه فهمیده بود که در آن چند ساعت چه میهمان بزرگی در خانه‌اش بوده و او بیخبر بوده، در جواب شاه عباس گفت: من فقط آرزوی سلامتی شما را دارم. اگر اجازه دهید ما در این خانه محقر خودمان زندگی نموده و دست و پاگیرتان نباشیم. شاه در جواب پیرزن گفت: اگر همین خانه محقر و آن شلغم و آن لب تنور گرم وجود نداشت من همان دیشب تلف شده بودم. حالا به تلافی آن شب با ارزش میخواهم شما را به اصفهان برده و تلافی آن میهمان نوازی با ارزش را که کرده اید را بنمایم. فعلا شما را با خود چند مدتی میبرم، ولی هرگاه که خودتان خواستید می توانید به همین خانه خودتان بازگردید. پیرزن و پسر بالاخره راضی شدند و سپس همراه شاه و سواران به راه افتادند. سگ هم به دنبالشان آمد. شاه در راه رو به جوان کرد و گفت: میدانی همین سگ هم سهم زیادی در نجات من داشته. رفتند تا بالاخره به اصفهان رسیدند. شاه مستقیم پیرزن و پسرش را برد و به آنها خانه خوبی داد. وسایل اولیه زندگیشان را تهیه کرده و رفاه خوبی
برایشان تأمین کرد. پسرک را هم در گوشه ای از دربارش به کاری گماشت. سپس دستور داد تا در همه راهها، حتی در کنار کوهها و صحراهای دور افتاده و بیاب و علف، هر 5 فرسنگ فاصله یک کاروانسرا جهت مسافرین یا اشخاصی که راهشان را گم می‌نمایند بسازند و در نزدیکی آن هم حوض آب یا قناتی احداث نمایند. در حال حاضر هم بیشترین کاروانسراهایی که در آن زمان به دستور شاه عباس در همه راهها و مسیرها ساخته شده هنوز هم پابرجاست و هنوز هم به نام کاروانسراهای شاه عباسی معروف هستند. آن شب که شاه عباس مسیرش را گم کرد، خیریتی در آن بود که سالهاست پناهگاه بندگان خداست. امیدوارم با شنیدن داستان آرامش گرفته باشی و استرس از وجود نازنینت بیرون رفته باشه. اگه با شنیدن داستان آرامش گرفتی و باز هم در شب‌های آینده دوست داری چنین داستان‌هایی که باعث میشن که خواب آرام و عمیقی را تجربه کنی و بدون استرس آرام آرام پلکات سنگین بشن و متوجه نشی چه موقع به خواب میری، کانال رو سابسکرایب کن و نظر با ارزشت رو در مورد داستان برام بنویس. شبت پر از آرامش و بدون استرس.